مسئله 255. این مسئله میگه یه نیروی 12 کیلونیوتنی داریم. این نیروی 12 کیلونیوتنی رو با یک سیستم نیروکوب توی نقطه O در قسمت A با یک سیستم نیروکوب توی نقطه O جایگذاری کنید و در قسمت B میگه در نقطه B جایگذاری بکنید با یک سیستم نیروکوب. خب اگر من 12 رو بخوام به نقطه O منتقل بکنم، میتونم این نیروی 12 کیلونیوتنی رو تجزیهش بکنم به مؤلفه‌های افقی و مؤلفه‌های عمودی. مؤلفه افقی و عمودی، مؤلفه افقیش میشه 12 کوسینوس 30 درجه و مؤلفه عمودیش میشه 12 سینوس 30 درجه. خب مؤلفه افقیش از نقطه او میگذره، پس هیچ گشتاوری به ما نمیده، فقط و فقط مؤلفه عمودیش هست که به ما گشتاور میده. پس در نقطه او من یک نیروی 12 کیلونیوتنی دارم و یک گشتاوری به اندازه 12 سینوس بنویسم M برابر با 12 سینوس 30 درجه ضرب در فاصلش هم که هست 4 متر. البته چون 10 به توان 12 کیلونیوتن هست، میتونم اینجوری بنویسم 12 ضرب در 10 به توان 3 ضرب در سینوس 30 درجه ضرب در 4 متر. خب سینوس 30 درجه هم که هست نیم، یعنی نیم ضرب در 4 میشه 2، میشه 24 کیلو نیوتن متر. این گشتاور نیروی 12 کیلونیوتنی حول نقطه او یا در نقطه او. اگر راجع به نقطه B بخوام صحبت بکنم، توی B هم من یک 12 کیلونیوتنی دارم. خب گشتاورش به چه شکلی حساب میشه؟ خب مقدار 12 سینوس رو دارم که به صورت اگر بیارمش پایین به صورت ساعتگرد حول نقطه B دوران داره. پس یک 12 ضرب در 10 به توان 3 ضرب در 4 ضرب در سینوس 30 درجه ضرب در 4 دارم و مؤلفه افقیش هم حول نقطه B به صورت ساعتگرد میچرخه. پس به اضافه 12 ضرب در 10 به توان 3 ضرب در کوسینوس 30 ضرب در فاصله مؤلفه افقی تا نقطه B مقدارش هست 5 متر ضرب در 5. خب این مقدار رو حساب میکنیم. 12 ضرب در 10 به توان 3 ضرب در سینوس 30 درجه هم که نیم هست ضرب در 4 به اضافه 12 ضرب در 10 به توان 3 ضرب در کوسینوس 30 درجه ضرب در 5. مقدار میشود 70 تقریبا 6 کیلو نیوتن متر. مقدار گشتاور نیروی 12 کیلونیوتنی حول نقطه